خواهیم دید که اگر فشار هوا در یک محفظه کم بشه چه اثراتی رو میتونه به دنبال داشته باشه. ملاحظه فرمایید اینجا یک بالون دارم که درپوشی داره که از اون لوله عبور داده شده. وقتی این رو من روی این بالون قرار بدم، الان اگر من اینو درون این کاسه آب رنگی فرو کنم، هیچگاه آب از کاسه وارد این بالون نخواهد شد. اما اگر من به هر طریق درون این بالون رو با کاهش فشار هوا مواجه کنم، آب داخل کاسه میتونه وارد این بالون بشه. به این ترتیب که این رو گرم میکنم تا یه مقداری از هوای داخل این انبساط پیدا کنه و از بالون خارج بشه، در واقع اونو مواجه کنه با کاهش فشار هوا. و بعد این آزمایش انجام خواهم داد. ملاحظه فرمایید این چراغ الکلی روشن کردم و گرما میدم. خب ملاحظه فرمایید ببینید چگونه کاهش فشار هوایی که در بالون ایجاد کردیم باعث شد که آب کاسه رو با شدت هرچه تمامتر به درون خودش مکش کنه.